سلام تماشابینان گرامی، خلاصه خبرهای مهم 1 اپریل تاجیکستان و منطقه را از پایگاه خبری بامداد برایتان پیشکش میکنیم. شروع میکنیم از یک نگاه کوتاه به سرخط خبر مهم روز در این برنامه. بازداشت 2 زاده تاجیکستان در جریان عملیات ضد ترور در داغستان. اخراج 466 مهاجر از پتربورگ در ظرف همگی 4 روز. نباید تمام خلق را گناهکار کرد. پشتیبانی قمچبک توشیف از تاجیکان. باز 28 کیلومتر از قطعه‌های بحثی مرز تاجیکستان و قرقیزستان معین شد. اجرای نقشه دعوت در ولایت مختار کوهستان بدخشان، وادی رشت و 4 جماعت اسفره. و اکنون تفصیلات خبرها. صبح یکشنبه 31 مارس سال 2024 نیروهای فسب روسیه در نویه شهر مخچکالا پایتخت جمهوری داغستان روسیه و شهر با پایتخت همجوار کاسپیسک عملیات ضد تروریستی دایر کردند. این عملیات ساعت 6 صبح آغاز یافته تا ساعت 10 طول کشید و با بازداشت 3 نفر با اتهام آمادگی به حمله تروریستی انجامید. کمیته ملی ضد ترور روسیه یونناک خبر داد که در جریان عملیات کسی از ساکنان ملکی و از نهادهای حفظ حقوق آسیب ندیده است. هنگام کوفتکوب از محل بازداشت جنایتکاران سلاح اتومات، تیرها و بمب خودساخت پیدا کرده شد. گفته است ناک بعدا مرکز رابطه با جامعه فسب ویدیو لحظه کوفتکوب و یافتن سلاح و مواد ترکنده را نشر کرد. یک منبع در مقامات حفظ حقوق داغستان به خبرگزاری ریا نووسی گفته است که 2 نفر از بازداشت شده ها زادگان آسیای مرکزی اند. منبع نشریه روسی کمیرسان گفته است که در جریان عملیات ضد تروریستی در داغستان یک ساکن خود این جمهوری و 2 زاده تاجیکستان به دست افتادند. به اطلاع منبع کمیرسان 2 زاده تاجیکستان را از منزل اجارهشان در مخچکالا بدون یگان مقاومت و سر و صدا دستگیر کردند، ولی در بنای بسیار قبطه استقامتی در کاسپیسک مقامات قدرتی مجبور شدند که ساکنان محله های همسایه را کوچانند، سپس سلاح‌های دوددار را به کار برند و شیشه های منزل واقع در قبط 5 بنا را زده بشکنند. تنها بعد این مرد زاده داغستان که در خانه اجاره نشین بود تسلیم شده است. سلاح و مواد ترکنده را از خانه او یافتند. معلوم نیست که مقامات از خانه اجاره 2 زاده تاجیکستان در مخچکالا چی یافته باشند و در عموم آنها به چی عیبدار می شوند. منبع کمیرسان گفته است که دستگیر شده ها در مخچکالا و کاسپیسک کار ساختمانی می کردند و همچون به عملیات ها با کریپتووالیوتا مشغول بودند، ولی در این زمان در جماعت های تندروان دینی نیز فعال بودند. در همین حال تلگرام کانال های محلی نوشتند که تاجیک‌های دستگیر شده در کارخانه پرتوفکشانی شهر مخچکالا کار می‌کردند. بازداشت‌ها در داغستان در پی حمله تروریستی روز 22 مارس در تالار کنسرت‌های کراکوسیتی خال در شهر کراسنوگورسک در کنار مسکو صورت گرفت. مسئولیت آن حمله را که 144 کشته به جا گذاشت سازمان تروریستی داعش به دوش گرفت. از 11 نفر بازداشت شده با اتهام دست داشتن در حمله کراسنوگورسک دست کم 8 نفرش از تاجیکستانند. در جمهوری داغستان بنا به آمار وزارت کارهای داخلی این جمهوری حدود 400 شهروند تاجیکستان رسما ثبت نام شدند. هنوز معلوم نیست که بازداشت شده در داغستان با حمله کراسنوگورسک ربط دارند یا نه، ولی رهبر داغستان سرگئی میلیکوف در تلگرام کانالش تاکید کرده است که این جنایتکاران در چارچوب تقویت چاره‌های امنیتی در پی حمله تروریستی در کنار مسکو آشکار کرده شدند. در پی حمله خونین روز 22 مارس سال 2024 در بین همگی 4 روز از شهر سنت پتربورگ روسیه 466 مهاجر را اخراج کردند. داریا لیبدووا رهبر خدمات مشترک مطبوعات دادگاه شهر سنت پتربورگ روسیه روز 30 مارس سال 2024 خبر داد که از 25 تا 29 مارس به دادگاه‌های این شهر 584 پرونده عاید به پایمال کردن قانون‌های مهاجرت سپرده شده و 515 پرونده علیه بررسی شده. در عموم بیش از 300 قرار در مورد اخراج شهروندان خارجی از روسیه صادر کرده شد. قرار دادگاه‌ها چنین است: 418 ویران کننده قانون‌های مهاجرت جریمه بسته شده، حکم اخراجشان نیز برآورده شد. 48 نفر دیگر باید جریمه سپرده خودشان مستقلانه قلمرو روسیه را ترک کنند. پرواز مستقلانه ولی زیر نظارت آنها از روسیه باید در ظرف 5 روز از زمان قوه قانونی گرفتن حکم اخراجشان صورت بگیرد. خبر داده است داریا لیبدووا
سخنگوی دادگاه پتربورگ ادعا کرده است که گویا دادگاه‌ها حقوق مهاجران را پورا رعایت کردند، ولی معلوم نیست که چگونه دادگاه‌هایی که در یک مدت کوتاه پرونده صدها مهاجر را حل و فصل کردند امکان یافتند که حقوق آنها را باز پورا رعایت کنند. سوال را به وجود می‌آورد. حامیان حقوق میگویند دادگاه‌های روسیه معمولاً مهاجران را گمسود کرده پرونده‌های آنها را رویکی و بدون برگزاری یگان نو محکمه دادگاهی بررسی می‌کنند. یک دادرس می‌تواند در بین همگی چند دقیقه حکم اخراج ده‌ها مهاجر را امضا کند. در این وقتی که تقدیر آنها حل می‌شود، خود مهاجران مجبورند در راه دادگاه به تقدیر سر سپرده منتظر بشینند، چون که آنها را به حضور دادرسی که سرنوشتشان را حل می‌کند حتی راه نمی‌دهند. اخراج 446 مهاجر از پتربورگ در بین همگی 4 روز در حالی است که در طول تمام سال 2023 از این شهر همگی نزدیک 5000 خارجی را اخراج کردند. به تقریبا 11000 خارجی دیگر عبور مرز روسیه را ممنوع کرده بودند. در روسیه در پی حمله تروریستی روز 22 مارس سال 2024 در تالار کنسرت‌های کروکو سیتی هال در شهر کراسنگورسک در کنار مسکو که دست کم 144 کشته به جا گذاشت، فشارها بالای مهاجران بالا گرفته است. مسئولیت آن حمله را گروه تروریستی داعش به دوش گرفت. با گمان دست داشتن در حمله دست کم 11 نفر دستگیر شدند که دست کم 8 نفرشان زادگان تاجیکستانند. در پی حمله 22 مارس روزهای آخر در گوشه‌های گوناگون روسیه ریت‌های جدید مهاجران زاده آسیای مرکزی افزایش یافته، مقامات تلفن‌ها و پلنشت‌های مهاجران را موشکافانه تفتیش می‌کنند که مبادا عضو کانال‌های مربوط به گروه‌های افراطی نشده باشند. مهاجران از افزایش برخورد منفی نسبت به آنها در سطح معیشی نیز زیاد شکایت می‌کنند. از جمله بعد حمله 22 مارس حالت‌هایی که ساکنان روسیه از خدمت تاکسیران‌های تاجیک دست بکشند زیاد شده. خبرها به دست می‌رسند که صاحب خانه‌ها اجاره دادن خانه‌هایشان به تاجیک‌ها و دیگر زادگان آسیای مرکزی را رد می‌کنند و تاجیک‌های علاقه اجاره نشین را از خانه‌هایشان بیرون کرده ایستادند. قمچبک توشیف رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان روز 30 مارس سال 2024 در یک مطلب در صفحه‌اش در فیسبوک در واکنش به بالا رفتن عقیده و افکار ضد مهاجران در روسیه در پی حمله تروریستی در کنار مسکو از تاجیک‌ها حمایت کرد و نوشت در حمله تروریستی کروکو سیتی هال گناهگار کردن تمام خلق تاجیک کار درست نیست، زیرا تروریستان ملت ندارند. قرقیزستان از آنچه که در کروکو سیتی هال رخ داد اندوهگین است. تروریستان ملت ندارند و به خواست اعضای سازمان‌های تروریستی که به برانگیختن نزاع بین ملت‌ها و بالاروی افکار ضد مهاجران در روسیه داده شده تمام ملت را در این حادثه اخیر گناهکار کردن کاری درست نیست، نوشته است توشیف در فیسبوک. در ادامه مطلبش از مقامات امنیتی تاجیکستان برای مبارزه خسته‌ناپذیر علیه سازمان‌های تروریستی و افراطی ستایش کرد و تاکید کرده است که سازمان‌های تروریستی دیده دانسته تاجیک‌ها را برای انجام این حمله انتخاب کردند. شهروندان هر کشور می توانند تحت تاثیر استخدامگران یا وربافشک‌ها قرار بگیرند، ولی نمایندگان یک ملت را انتخاب کردن فرمایشگران این عمل تروریستی تصادفی نبود. با این وجود توشیف اظهار امید کرد که تلاش‌های مشترکی که مقامات امنیتی کشورهای برادر می اندیشند به عملی شدن این مقصدهای جنایتی به نام اسلامگرایان بردروغ را نخواهند داد. این مطلب توشیف به پشتیبانی از تاجیک‌ها در پی ملاقات او با رئیس کمیته دولتی امنیت ملی سیمومین یتیموف در شهر بادکند نشر شد. توشیف و یتیموف در بادکند باعث رئیسان هیئت‌های دو کشور در مذاکرات مرزی ملاقات کردند. در جریان مذاکرات بادکند باز 28 کیلومتر از قطعه‌های بحثی مرز تاجیکستان و قرقیزستان که مشکل ترین و پرمناقشه ترین مرز در آسیای مرکزی به شمار می رود معین کردند. رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان در حال از تاجیک‌ها حمایت کرد که در روسیه در پی حمله تروریستی روز 22 مارس سال 2024 در تالار کنسرت‌های کروکو سیتی هال در شهر کراسنگورسک در کنار مسکو که دست کم 144 کشته به جا گذاشت، عقیده و افکار ضد مهاجران بالا گرفته است. مسئولیت آن حمله را گروه تروریستی داعش به دوش گرفت. در پی حمله 22 مارس روزهای آخر در گوشه گوناگون روسیه ریت‌های ضد مهاجران زاده آسیای مرکزی افزایش یافته، علاقه ده‌ها مهاجر را از روسیه اخراج کردند.
همین طور دهها شهروند قرقیزستان را در فرودگاه‌های شرمتو و شهر مسکو به قلمرو روسیه راه ندادند و به قرقیزستان بازپس فرستادند. تماشابینان عزیز، یادآور می‌شویم خلاصه مهمترین اخبار تاجیکستان را از پایگاه خبری بامداد تماشا دارید. برنامه را ادامه می‌دهیم. در جریان دوره نوبتی مذاکرات مرزی تاجیکستان و قرقیزستان که از 24 تا 29 مارس سال 2024 در شهر بادکن قرقیزستان دایر شد، طرف‌ها باز بیش از 28 کیلومتر قطعه‌های بحثی در مرز این دو کشور را معاین کردند. به این ترتیب از 987 از 6 کیلومتر مرز تاجیکستان و قرقیزستان الکی 929 کیلومترش معاین کرده شده. همگی 58 کیلومتر دیگر این مرز معاین نشده باقی میماند. در اطلاع رسمی ولی خیلی کوتاه طرف‌ها چنین گفتند: بر اساس موافقه به دست آمده از 24 تا 29 مارس سال 2024 در شهر بادکن جمهوری قرقیزستان واخوری نوبتی گروه‌های کاری توپوگرافی هیئت‌های حکومت تاجیکستان و قرقیزستان اوید به دلیمیتاسیا و دیمارکاسیای سرحدی دولتی برگزار گردید. گروه‌های کاری 28 از 17 کیلومتر گزارش خط سرحد دولتی تاجیکستان و قرقیزستان را موافقه نموده در دایره واخوری جانب‌ها به موافقه آمدند که تشخیص منطقه‌های باقی مانده سرحد را در واخوری نوبتی که در حدود جمهوری تاجیکستان برگزار می‌گردد ادامه دهند. از نتیجه واخوری پروتکل دخل دار به امضا رسید. در خبر رسمی همچنین تاکید شده است که واخوری در فضای دوستی و همدیگر فهمی برگزار شد. درباره اینکه 28 کیلومتر معاین شده به کدام قطعه‌های بحثی مرز مربوط است یگان تفصیلات داده نشده است. رئیس جمهور قرقیزستان صادر جباروف ماه دکبر سال 2023 اظهار داشت که بیشکک و دوشنبه الکی در بهار سال 2024 مذاکرات را به پایان خواهند رساند. جانب تاجیکستان این خوشبینی جانب دیگر را مستقیما تصدیق یا رد نکرده است، ولی وزیر کارهای خارجه ترکیه حاکم فیدان ماه ینور سال 2024 در دوشنبه در پی ملاقاتش با پرزیدنت تاجیکستان و با تکیه به سخنان امامعلی رحمان خبر داده بود که سازشنامه نهایی مرز تاجیکستان و قرقیزستان الکی ماه مارس سال 2024 به امضا میرسد، ولی جریان مذاکرات بعدی و تا حال مشخص نشده باقی ماندن 58 کیلومتر مرز بیانگر آن است که در ماه مارس دوشنبه و بیشکک سازشنامه نهایی را دیگر امضا کردن نمیتوانند. روز 1 اپریل سال 2024 در تاجیکستان موسم بهاری دعوت به صف قوه‌های مسلح این کشور رسما آغاز یافت. موسم بهاری دعوت 2 ماه تا 31 مای دوام می‌کند. الکی در روز 1 دعوت بهاری ولایت مختار کوهستان بدخشان با تمام ناحیه‌هایش، همچنین 5 ناحیه وادی رشت و 4 جماعت تابع شهر اسفره از 100% اجرا کردن نقشه دعوت بهاری خبر دادند. ولایت مختار کوهستان بدخشان اینک 6 سال باز نقشه دعوت‌های بهاری و تیرمایی به صف قوه‌های مسلح تاجیکستان را اولین شده در روز اول موسم اجرا می‌کند. روز 1 اپریل در شهر خاروغ به مناسبت شروع موسم بهاری دعوت از نزد میدان اسماعیل سامانی تا باغ فرنگی چهارباغ راهپیمایی عمومی با جلب طبقه‌های گوناگون جامعه دایر شده است. همین طور در قسم حربی قشون‌های زودعمل وزارت مدافعه در ناحیه رشت تحت عنوان وطن هرچی گوید ادا می‌کنیم معرکه گسیل نوسکران را دایر کردند. چنین معرکه‌های گسیل با تنتنه در جماعت اسفره هم برگزار شد. طبق قانون‌های تاجیکستان خدمت حربی برای همه جوانان از سن 18 تا 27 حتمی است. خدمت حربی 2 سال را در بر می‌گیرد. دعوت به صف ارتش در تاجیکستان سال 2 مرتبه در بهار در ماه‌های اپریل و مای و در تیرماه در ماه‌های اکتبر و نوامبر صورت می‌گیرد. قوه‌های مسلح تاجیکستان هر سال به تقریباً 16000 نیروی تازه نیاز دارد، ولی با آنکه در کشور تقریباً 700,000 جوان از سن 18 تا 27 به سر میبرد، هر سال مقامات در اجرای نقشه دعوت مشکلی میکشند. به این دلیل هر موسم دعوت به ارتش در تاجیکستان همراه با شکایت‌ها از ابله و یا احاطه‌گیری جریان میگیرد. ابله و یک شیوه اصلا غیر قانونی است که کارمندان کمیسریات‌های حربی و مقامات محلی جوانان سن و سال دعوتی را در کوچه بازار دستگیر کرده به خدمت میفرستند. در جامعه چنین شیوه‌های مجبوراً به صف ارتش بردن جوانان را محکوم میکنند و میگویند مقامات حربی باید شرایط را در ارتش خوبتر کنند تا که والدان با دل پر فرزندانشان را به خدمت روان کنند و جوانان نیز از خدمت حربی نگریزند.
فرهاد عیسی‌زاده رهبر مؤسسه کمک اولیه طبی سانیتاری شهر بختر در یک صدمه در روی بختر دوشنبه در حدود نویه خراسان به هلاکت رسیده است. در این باره روز 31 مارس سال 2024 عبدالرازق عزیززاده در فیسبوک خبر داد. تفصیلات صدمه مرگاور طبیب شناخته گفته نشده است. عبدالرازق عزیززاده تنها افزود است که مراسم نماز جنازه روز 1 اپریل در نویه فرخار برگزار می شود. فرهاد عیسی‌زاده از خانواده پرنفوذ اسویفا از نویه فرخار بوده. پدرش سالهای طولانی رئیس کلخوز بود. یک برادر او اهل‌دین عیسی‌زاده در وزارت کارهای خارجی کار میکند و برادر دیگرش بهادر عیسی‌زاده معاون رئیس دادگاه نویه شاهمنصور است. 7 سال حکم زندان ژورنالیست دلیر امامعلی را در پایان سال 2022 بهادر عیسی‌زاده صادر کرده بود. مؤسسه کمک اولیه طبی و سانیتاری در ساختار وزارت تندرستی این همان پلیکلینیک‌های سابقند. فرهاد عیسی‌زاده سالهای زیاد رهبر مؤسسه کمک اولیه طبی سانیتاری شهر بختر را در دست داشت و این مؤسسه سال 2021 تحت رهبری او بهترین مؤسسه طبی ولایت ختلان دانسته شده بود. راههای تاجیکستان از لحاظ صدمه‌های مرگاور راههای پرخطر دانسته می‌شوند. سال 2023 در راههای جمهوری در 1111 صدمه 519 نفر به هلاکت رسیدند. 1179 کس دیگر مجروح شدند. سال 2022 بر اثر 1096 صدمه در راههای تاجیکستان 416 نفر جان باخته، 1197 نفر جراحت برداشته بودند. مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان از 2 صدمه مرگاور در حدود نویه کوشانیان وادی وخش ولایت ختلان خبر داد. بنا به اطلاع وزارت کارهای داخلی شب 27 مارس سال 2024 تخمینا ساعت 20:15 دقیقه نابالغ رحمانوف عبدغنی سال تولدش 2008 ساکن نویه کوشانیان ماشین تمغه تویوتا کرولا پدرش حسنوف ظفرجان سال تولدش 1978 را با نیت سواری گرفته جوره‌هایش را به ماشین سوار کرده است. اما هنگام حرکت از سمت شهر بختر به سمت جماعت دهات زرگر نویه کوشانیان در روی ماشینگرد حدود دهه نفکار نویه مذکور راننده نابالغ از عهده اداره واسطه نقلیات نبرآمده از روی ماشینگرد به طرف راست کنار راه برآمده است و به درختان توت کنار راه برخورده ماشین را چپه کرده است. در نتیجه مسافران داخل ماشین نابالغان ابراهیم و فرهاد و محمد علی محمد سال تولدشان 2008 ساکنان نویه کوشانیان جراحت‌های جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیدند. بعداً فرهاد ابراهیموف به علت جراحت‌های وزنی برداشته‌اش در بیمارخانه به هلاکت رسید. بنا به خبر دیگر 28 مارس سال 2023 تخمینا ساعت 11:30 دقیقه راننده ماشین تمغه اوپل استرا سید علی اسماعیل سال تولدش 1997 ساکن شهر لیوکند هنگام حرکت از سمت دهه بهادران به سمت شهر بختر در حدود نویه کوشانیان از سوی اداره واسطه نقلیات نبرآمده به ماشین تمغه تویوتا کرولا که به محیدینوف امام مهدی سال تولدش 2001 ساکن شهر لیوکند تعلق دارد برخورده است. در نتیجه مسافر اوپل استرا کوزی و الفیه سال تولدش 1992 ساکن شهر لیوکند در جای حادثه به هلاکت رسیده است. راننده اوپل سید علی و راننده ماشین تمغه تویوتا کرولا محیدینوف و مسافران آن رحمان و جمال بی سال تولدش 2001 ساکن شهر لیوکند و نابالغ مجیدزاده شودی سال تولدش 2006 ساکن شهر کولاب جراحت‌های گوناگون جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیدند. وزارت کارهای داخلی گفت اوایل بین حادثه و تحقیقات ادامه دارد. تماشابینان عزیز و گرامی، این بود مرور به خلاصه چند خبر مهم امروز تاجیکستان. خبر و گزارش‌های بیشتر از تاجیکستان و درباره تاجیکستان و اطراف آن را در سامانه پایگاه خبری بامداد در این نشانه پیگیری نمایید: www.bomdad.com. خوش باشید.